بسم الله الرحمن الرحیم. این جلسه مقدمات روانشناسی سلامت رو براتون توضیح میدیم. من دکتر سیامک نوراللهی هستم، متخصص پزشکی پیشگیری و اجتماعی. سلامت یکی از مهمترین پدیده‌هایی هستش که بنابر تعریف سازمان بهداشت جهانی یعنی حالت خوب و رفاه کامل از نظر جسمی، روانی و اجتماعی و اینکه فرد دچار بیماری هم نباشه. پس رفاه کامل جسمی، روانی و اجتماعی و فقدان بیماری. نقدی که به تعریف سلامت از نظر بهداشت جهانی مطرح میشه این هستش که در واقع سلامت یه پیوستاره، به صورت یک طیفه و مفهوم مطلقی نداره. در یک سمت سلامت کامل هست و در سمت دیگرش مرگ قرار داره. مفهوم بیماری و الگوی مرگ و میر در اثر بیماری در طول تاریخ فرق کرده. در زمانهای گذشته مشکلات تغذیه‌ای و مسائل عفونی باعث مرگ و میر می شدن، اما در حال حاضر بیماری مزمن مثل سرطان، دیابت و بیماری قلبی باعث مرگ و میر میشن که مسائل روانشناسی بسیار نقش دارند در ابتلا به این بیماری مزمن. به عنوان مثال بیماران افسرده دچار سرطان بیشتر میشن و افرادی که استرسی هستن بیشتر دچار بیماری‌های قلبی میشن. برای ابتلا به بیماری دو تا الگو مطرح شده. الگوی زیستی طبی که علت بیماری ها رو ویروس و میکروب و عوامل زیستی میدونه و الگوی بعدی زیستی روان اجتماعی هستش که علت بیماری رو تعامل این عوامل زیستی روانی اجتماعی طبق نظریه سیستم ها میدونه. الگوی دوم که زیستی روانی اجتماعی یا بایو سایکوسوشیال هستش بیشتر بر روانشناسی سلامت منطبق هست. روانشناسی سلامت در واقع عبارت هست از کاربردهای خاص آموزشی، علمی و حرفه‌ای روانشناسی در ارتقا و حفظ سلامتی، پیشگیری و درمان بیماری‌ها، تعیین عوامل سبب شناختی و تشخیص و تحلیل نظام بهداشتی که در این تعریف در واقع 4 تا هدف گنجونده شده: ارتقا، حفظ سلامتی، پیشگیری و درمان بیماری‌ها، تشخیص سبب شناسی و علل و همینطور بهبود نظام بهداشتی. این تعریف عوامل روانشناختی رو در ایجاد بیماری بهش تاکید میکنه و به صورتی که عوامل روانشناختی به صورت مستقیم میتونن تغییر در فیزیولوژی و بیماری ایجاد بکنن. این تعریف عوامل روانشناختی رو در ایجاد بیماری بهش تاکید داره. عوامل روانشناختی که به صورت مستقیم باعث تغییر در فیزیولوژی و بیماری میشن و عوامل غیر مستقیم مثل رفتارهای ناسالم، رژیم غذایی نامناسب، سیگار، مصرف سیگار، الکل، اینا باعث بیماری میشن. و از طرفی روانشناسی سلامت ارتباط تنگاتنگی داره با رشته‌هایی مثل پزشکی روانتنی، سلامت رفتاری، طب روانشناختی و روانشناسی پزشکی. روانشناسا رفتارها رو به دو نوع رفتار تقسیم میکنن: رفتارهای افزاینده سلامتی یا ایمونوژن و رفتارهای آسیبزای سلامتی یا پاتوژن رفتاری. خب طبیعیه مثلا ورزش جزء رفتارهای ایمونوژن هستش، در حالی که سیگار کشیدن جزء رفتارهای در واقع آسیبزا و پاتوژن رفتاری حساب میشه. برای تعیین رفتارها نظریات مختلفی مطرح شده، بعضیاش به صورت
پیوستار و ممتد هستند و بعضی‌هاش هم مرحله‌ای هستند. نظریه‌های پیوستار مدل باور سلامتی، نظریه حفظ انگیزش و نظریه رفتار مدبرانه هستش. طبق نظریه باور سلامتی، احتمال انجام یک رفتار تابع متغیرهای مختلفی هستش. یعنی اینکه از نظر شناختی باید اون فرد به این باور برسه که مثلا مصرف سیگار باعث آسیب پذیریش میشه، باعث وخامت حالش میشه، مثلا سرطانزا سیگار، یا هزینه هایی رو بهش تحمیل میکنه مثل مصرف مواد مخدر، یا منافعی برش در بر داره مثلا ورزش کردن. سرنخ‌های عمل انگیزش سلامتی و کنترل ادراک شده است که احتمال بروز رفتارهای خاصی رو تعیین میکنه. بر اساس نظریه حفظ انگیزش، رفتارهای سلامتی محصول چند تا مؤلفه هستند. حالا اینجا گفته 5 تا مؤلفه. وخامت، اینکه تا چه حدی اون رفتار باعث وخامت حال طرف میشه، تا چه حدی فرد رو آسیب پذیر میکنه و باعث پاسخ مؤثر اون فرد خواهد شد، و یا خودکارآمدی و اعتماد به نفس رو در فرد افزایش میده و ترس رو کاهش میده یا افزایش میده. اینها در واقع انگیزش ایجاد میکنه برای اینکه طرف تغییر رفتار انجام بده. توی نظریه ارزیابی سازگارانه و نیت رفتاری نقش برجسته‌ای دارد. نظریه رفتار مدبرانه بر این باور هستش که رفتار در اثر ترکیب عوامل سه‌گانه نگرش به رفتار، هنجار ذهنی و کنترل رفتاری ادراک شده مهمترین مؤلفه شکل میگیره. پس وقتی رفتار مدبرانه فرض میشه که طرف نگرشش به اون رفتار درست باشه، هنجارهای ذهنیش درست شکل گرفته باشه و بتونه بر رفتار خودش کنترل داشته باشه. در مدل‌های مراحل تغییر یا باور سلامتی، در مراحل تغییر، در مدل‌های مراحل تغییر اعتقاد بر این هستش که تغییرات مرحله‌ای هستند، یک دفعه اتفاق نمی‌افتند و توالی خطی درشون به صورت پیوسته نیست، بلکه از یک مرحله به مرحله دیگه این انجام میشه. مثلا کسی میخواد سیگار رو ترک بکنه، مراحل تغییرش اون پیش اندیشه یا اندیشه که بخواد اون رو کنار بذاره و آمادگی پیدا کنه برای ترک سیگار یا اون رفتار نامناسب و اون رو به عمل برسونه و ضمناً توی اون عملی که انجام داد، ترک سیگار، تداوم هم داشته باشه. مدل‌های دیگه‌ای هستش از مدل‌های مرحله‌ای. یه نمونهش مدل فرایند پذیرش احتیاطی هستش که از عدم آگاهی از اون شکل تا حفظ عمل جدید رو در بر میگیره که این هم در واقع به صورت محتاطگونه طرف پذیرش این رو پیدا میکنه که تغییر رفتار ایجاد بکنه. و نظریاتی که مبتنی بر یادگیری هستند مثل شرطی سازی ها، یا مثلا فرض بفرمایید شرطی سازی عامل مثل تنبیه ها و تشویق ها، و یا نظریه یادگیری اجتماعی بندورا که نمونهش این هستش که طرف اون چیزی که توی جامعه داره اتفاق میفته در واقع یه الگوی رفتاری میشه برای افراد که از طریق اجتماع یاد میگیره که این رفتارهای سلامتی رو میتونیم با این دیدگاه تعبیر و تفسیر بکنیم. مهمترین موضوع در روانشناسی سلامت رابطه استرس و بیماری هستش. استرس
هر گونه تغییر روانی و جسمی است که در اصل عوامل بیرونی یا درونی در موجود زنده ایجاد میشه. استرس مستلزم ارزیابی شناختی یه اولیه هستش و ارزیابی ثانویه. یعنی فرد در برخورد با استرس ممکنه 2 تا برخورد رو داشته باشه. اول فکر کنه که آیا این واقعا این واقعی که براش اتفاق افتاده آیا واقعا تهدید کننده هستش که بهش میگه ارزیابی اولیه. و ارزیابی ثانویه این هستش که ببینه آیا من توانایی مقابله با این استرس رو دارم یا نه. استرس باعث تغییرات فیزیولوژیک فعالیت محور هیپوفیز آدرنال میشه که باعث تغییرات هورمونی تاثیر بر سلول‌های ایمنی بدن میشه و در نتیجه استرس میتونه سیستم بدنی رو در واقع ساپرس بکنه. استرس انواعی داره، انواع حاد و مزمن. استرس هایی که به صورت آزمایشگاهی و طبیعی ایجاد میشه، استرس هایی که در محیط های اجتماع و خانواده شکل میگیره. استرس رو میتونیم با بررسی تغییرات فیزیولوژیک، هورمونی و در وقایع عمده زندگی و مشکلات روزمره زندگی ارزیابی بکنیم. و استرس میتونه از 2 مسیر مستقیم یا فیزیولوژیک و غیر مستقیم یا رفتاری بر سلامت بدن اثر بگذاره. استرس با خیلی از بیماری ها مثل زخم معده، بیماری قلبی عروقی، آسم، سردردهای میگرنی ارتباط داره. اما برای مقابله با استرس ما حمایت‌های اجتماعی رو میخوایم مطرح بکنیم که یک واسطه ایجاد میکنه بین استرس و بیماری و در واقع جلوگیری میکنه از اینکه تبدیل به بیماری بشه. حمایت اجتماعی یک عبارت است از میزان برخورداری فرد از حمایت خانواده، اقوام، دوستان و سایرین. حمایت اجتماعی در واقع چند نوع هستش. یکی حمایت عاطفی هست که در واقع اون افرادی که میتونن حمایت عاطفی از نزدیکان از فرد انجام بدن. حمایت ارزشی هست، تأییدی که از طرف یک فرد و تشویقی که انجام میشه یک نوع حمایت ارزشی هست. حمایت وسیله‌ای که فرد به وسیله‌ای مثلا فرض بفرمایید با مسائل مادی یا پول میتونه از یک فرد دیگه حمایت رو انجام بده. حمایت اطلاعاتی به این معناست که شما مثلا یه دوستی دارید که اطلاعات خوبی رو در اختیار شما قرار میده. و حمایت شبکه‌ای که فرد که عضو یک گروه یا شبکه هستش میتونه از حمایت‌های اون شبکه برخوردار بشه، مثل حمایتی که مثلا یک گروه اجتماعی مثل بسیج از در واقع افرادی که تحت اون شبکه هستن در واقع انجام میشه. برای سنجش حمایت اجتماعی ما 2 رویکرد داریم. رویکرد ساختارگرایی هستش که به بررسی اون شبکه روابط اجتماعی که فرد باشون ارتباط داره میپردازه و رویکرد عملکردی که از فرد میخواد توضیح بده که در مواقع اضطراری چقدر میتونه روی کمک دیگران حساب بکنه. برای ارتباط حمایت اجتماعی با سلامتی 2 تا مدل داریم. مدلی که حمایت اجتماعی مثل یک سپر عمل میکنه و اثرات منفی استرس رو کاهش میده و مدل تاثیر مستقیم که صرف نظر از وجود یا عدم وجود استرس با بودن اجتماع با افزایش سلامتی و کاهش بیماری مرتبط است. حمایت‌های اجتماعی تغییرات فیزیولوژیک که ناشی از استرس رو کاهش میدن، تغییرات مثبتی رو در شاخص‌های فعالیت ایمنی بدن ایجاد میکنن و باعث خواب مناسب، کنترل وزن و کاهش رفتارهای ضد سلامتی مثل مصرف سیگار و مشروبات الکلی میشن و در نهایت استرس رو کم میکنن و ضامن سلامتی هستن. اینکه ما چقدر احساس کنترل بر خودمون داشته باشیم این هم توی سلامت ما نقش داره.
منبع کنترل که یکی از ویژگی‌های شخصیتی هستش اولین بار به وسیله روتر مطرح شدش. به معنی این هستش که هر فردی انتظار کلی که از نتایج یک رویداد داره، آیا اونها رو درونی فرض میکنه یا بیرونی، و آیا حس میکنه بر اونها کنترل داره و فهم شخصیش تحت کنترل و فهم شخصیش قرار داره، یا اینکه نه، در خارج بدن اون هست. افرادی که معمولاً کنترل درونی دارن رویدادها رو به رفتارهای خودشون نسبت میدن، ولی افراد داره کنترل بیرونی همه مسائل و مشکلات رو به بیرون از خودشون نسبت میدن و معمولاً افراد داره کنترل بیرونی افراد عصبی، بی‌اعتماد به نفس و تحریک پذیر هستند، اما افرادی که کنترل درونی دارن معمولاً افراد سالمتری هستند. در موقعیت‌های استرس‌زا افرادی که کنترل درونی دارن بهتر عمل میکنن، چون که از راهبردهای حل مسئله استفاده میکنن و اینکه نقش پیش بینی کننده مقیاس‌های فوق در سلامتی و بیماری در واقع کنترل به این معنا هستش که فرد تا چه حد احساس میکنه بر جنبه‌های مختلف زندگی خودش کنترل داره. پژوهش‌ها انواع کنترل رو مشخص کردند. کنترل‌های شناختی که طرف شناختی از اون اطراف خودش یا اون وقایعی که برش اتفاق میفته داره. کنترل اطلاعاتی، چقدر اطلاعاتش کامل هست راجع به اون موضوع. کنترل بر تصمیم گیری چقدر داره. کنترل بر رفتار خودش چقدر داره. و از بین همه اینها اهمیت کنترل شناختی بیشتر از هم است. خودکارآمدی هم یک مفهومی شبیه کنترل هستش و معمولاً کسانی که خودکارآمدی پایینی دارن پاسخ فیزیولوژیک افراطی تری به موقعیت‌های استرس‌زا میدن و یک دفعه برآشفته میشن. بر اساس نظریه اسناد افرادی که در موقعیت‌های منفی غیر قابل کنترل 3 تا جنبه در واقع توجه میکنن. یکی اینکه آیا درونی هست اون موقعیت منفی یا بیرونی، پایدار هست یا ناپایدار هست و یا کلی هست یا اختصاصی. معمولاً موقعیت‌های منفی و درونی و کلی و دائم اینها باعث دید منفی تری میشه نسبت به سلامت. الگوهای شخصیتی توی سلامت فرد نقش دارن. مثلا کسی که تیپ A هستش فردی هست که استرس زیادی رو تجربه میکنه و در نتیجه مستعد بیماری قلبی و فشار خون میشه. برعکس افرادی که تیپ B دارن شخصیت‌های آرومی هستن و کمتر تحت استرس قرار میگیرن. یکی از ویژگی‌های مثبت افرادی که سخت‌رو هستند اون تعهد چالش و کنترل هستش که در واقع متعهدتر هستن این افراد. افرادی هم که واجد اون هستن معمولاً نسبت به بیماری‌های قلبی آسیب پذیرتر هستن. حس انسجام شامل هدفمند بودن و مدیریت پذیر بودن و افرادی که دارای این خصلت هستن در برابر بیماری مختلف مقاومت نشون میدن و سیستم فیزیولوژیک و ایمنیشون قوی تر هستش. نوروزگرایی یا افرادی که هیجانات منفی دارن و با انواع مشکلات جسمی رفتارهای ناسالم مرتبط هستند و برعکس افرادی که برونگرا هستند و اجتماعی و معاشرت پذیر هستند کمتر به رفتارهای ناسالم رو میارن. افرادی که ویژگی گشودگی دارن نسبت به تجارب مختلف بیشتر دنبال درمان‌های غیر سنتی و جایگزین هستند. افرادی که نمره دلپذیری پایین دارن یعنی کمتر اجتماعی هستند
داره ویژگی خصومت هستن که باز اون هم پیامدهای منفی برای سلامت داره. افرادی که وجدانگرا هستن، اهل نظم و ترتیبن و معمولا اینا از دستورات پزشکی و رژیم‌های درمانی بهتر تبعیت میکنن. اما رابطه غذا خوردن، ورزش و سلامتی. روانشناسی سلامت به مطالعه نقش رفتارها تاکید میکنه. ما توی لایف استایل مدیسین یا پزشکی سبک زندگی الگوهای رفتاری رو بررسی میکنیم که باعث سلامتی میشن و بعضی الگوهای رفتاری برعکس خطرساز هستند و باعث ایجاد بیماری میشن. یکی از این الگوهای رفتاری غذا خوردن هستش که میتونه باعث سلامت یا برعکس بیماری بشه. رژیم‌های غذایی سالم باید کربوهیدرات کم داشته باشن، چربی کم داشته باشن و این در واقع یه رژیم غذایی سالم هست و یه رفتار سالم هست که در فرآیند غذا خوردن وجود داره. ما برای تحول و در واقع تغییر رفتار یه الگوی تحولی داریم که اهمیت میده به یادگیری به وسیله تداعی و پاداش و یه الگوی دیگه داریم، الگوی شناخت که کار میکنه روی باورها و بازخوردهای فرد و الگوی دیگه نگرانی هستش که فرد نسبت به وزن خودش داره و باعث نارضایتمندی بدنی میشه و در نتیجه طرف رو میاره به رژیم‌های غذایی. از اون طرف ورزش و فعالیت بدنی باعث کنترل وزن میشه و میتونه باعث حالات مثبت روانشناختی و افزایش عزت نفس فرد بشه. نشانه های بیماری که طبیعتاً بیماری ها با علائمی پدیدار میشن، اینکه چجوری ما تعبیر کنیم و تفسیر کنیم علائم بیماری ها تحت تاثیر عوامل مختلف روانی، اجتماعی، فرهنگی و به دلیل تفاوت‌های فردی هستش. روانشناسان به دو گروه عوامل متمرکز هستند: عوامل ثابت یا پایدار که شامل خودآگاهی یا میزان توجه به بدن، یا نوروزگرایی که عاطفه منفی و جسمانی سازی هستش، یا عوامل گذرا یا موقتی که باعث تعبیر و تفسیر نشانه‌های بدنی که روانشناسان به اون توجه میکنن دارند و شامل خلق منفی هستش و توجه و تمرکز انتظارات و استرس هستش. تعبیر و تفسیر علائم بیماری تحت تاثیر بازنمایی شناختی یا نمودهای بیماری ها هستش که این نمودها بر رفتار فرد اثر میذاره و از ماهیت علت سیر زمانی پیامدها و معالجه پذیری و کنترل پذیری بیماری تغییرات بدنی رو نشانه بیماری در واقع در فرد ایجاد میشه و با اون به کلینیک و یا مرکز درمانی مراجعه میکنن که تعاملی که کادر درمان دارن در این مرحله نقش مهمی داره. در مراجعه افراد به پزشک عوامل مختلفی نقش دارن که از میان اونها میتونیم به عوامل اجتماعی و شبکه‌ای مرجع اشاره بکنیم. افرادی که در سن مختلف در مراجعه به پزشک با هم متفاوت هستند و استرس عاملی هست که در مراجعه بیماران به پزشک موثره. جنسیت تاثیرگذاره. معمولا خانم‌ها بیشتر از آقایون به پزشک مراجعه میکنن. دلیلش هم عوامل زیستی، روانشناسی اجتماعی، نقش در واقع بیماری و استرس، نقش جنسیتی اجتماعی ساختاری متفاوت هستش. ملاک پزشک و بیمار بر فرآیند تشخیص و درمان مؤثره که میتونیم به نقش پزشک و بیمار اشاره بکنیم که معمولا پزشکان خانم در واقع روابط بهتری با بیماران میتونن برقرار بکنن.
اما در مورد سازگاری با بیماری‌های مزمن، با تغییرات اجتماعی و صنعتی که در جوامع اتفاق میفته، الگوی ابتلا به بیماری‌ها تغییر میکنه و بیماری‌های مزمن در واقع تبدیل شدن به شایع‌ترین بیماری‌های جوامع. متاسفانه بیماری مزمن استرس زیادی به بیمار ایجاد میکنند و فرد مجبور سازگاری ایجاد بکنه برای تداوم زندگی با اون بیماری و در اولین در واقع برخورد یا مواجهه فرد با بیماری مزمن، فرد ممکنه شوکه بشه در مواجهش و عقب نشینی بکنه نسبت به اون بیماری یا انکار بکنه و در نهایت واکنش نشون بده. بر اساس نظریه موس، بیماری جسمی یک بحران تو زندگی حساب میشه، باعث تغییراتی در هویت و نقش حمایت اجتماعی و وضعیت آینده فرد میشه و در مقابله با این بیماری‌ها عوامل زمینه‌ای جمعیت، عوامل شناختی، جسمی، اجتماعی، عوامل مربوط به بیماری مهم هستند و درک بحران بیماری فرد در 3 تا فرایند میاد ارزیابی میکنه، ارزیابی شناختی انجام میده و درکش رو از اون بیماری در واقع ارزیابی میکنه. یه سری اقدامات انطباقی و یا تکالیف انطباقی در مواجهه با اون بیماری ها انجام میده و یاد میگیره یه سری مهارت‌های مقابله با بیماری. پس ما میایم مقابله های ارزیابی محور رو که یه نوعش هست و هیجان محور و مسئله محور الان یاد میگیریم. در واقع توی مقابله های ارزیابی محور، فرد با ارزیابی که از اون بیماری خودش انجام میده به نوعی استرس رو کاهش میده. یا فردی که ارزیابی هیجان محور میکنه و مقابله هیجان محور میکنه نسبت به اون بیماری، در واقع با تمرینات ریلکسیشن، یوگا، تنفس‌های عمیق، تنفس‌های شکمی، این به نوعی هیجان خودش رو ناشی از اون بیماری‌ها کاهش میده. یا فردی که مسئله محور برخورد میکنه، دنبال پیدا کردن راه حل‌هایی برای و درمان‌هایی برای بیماری خودش میگرده. همه اینها به نوعی باعث مقابله اون فرد با بیماری میشه و افرادی هم هستن به جستجوی معنا برای زندگیشون، برای پیشگیری از افسردگی میپردازند و همینطور در جستجوی تسلط بر خودشون و بعضی افراد هم در واقع دنبال این هستن که خودشون رو ارتقا بدن. مداخلات روانشناختی در بیماری‌های مزمن که افراد در واقع بیماری‌های مزمن رو به صورت مشکلات متعدد در زندگیشون تجربه میکنن. چند دسته مشکلات ما داریم. مشکلات سازگاری، یعنی اینکه چطور بیمار با اون بیماری خودش کنار میاد و پذیرش پیدا میکنه که معمولا سخت و طاقت فرسا هستش. مشکلاتی که فرد در پیروی از دستورات طبی انجام میده، رعایت رژیم غذایی که سخت، ورزش، فعالیت‌هایی که محدود میشه برای تمام عمر و اینها معضلاتی هستند که واقعا بیماران بدون کمک روانشناس قادر به رویارویی با اون نیستن. و همینطور عواطف و مشکلات منفی روانشناختی مثل اضطراب و افسردگی حالاتی هستند که بیماران تجربه میکنند و نیاز باز به کمک روانشناس دارند. در بیماری‌های مزمن تغییراتی که تو بدن ایجاد میشه موجب ناگرانی‌های عمده میشه که برای حل مشکلات باید مداخلات روانشناختی انجام بشه که اینها از
مشکلات ضعیف تا شدید درجه بندی میشن. روان درمانی یک رابطه تخصصی مبتنی بر مکالمه هستش و باعث کاهش مشکل برای افراد میشه. روان تحلیلگری که در واقع سایکوآنالیز هستش که طرف در واقع با صحبت با اون روانکاو خودش رو تخلیه میکنه. یا شناخت درمانی که درک و شناختش رو از اون مشکلی که براش به وجود اومده افزایش میده و به نوعی یک مکانیزم سازگارانه و انطباقی هستش با اون مشکل روانشناسی. رفتار درمانی که انجام میده، مثلا فردی که دچار وسواس هست به مرور با مواجهه سازی با اون وسواسی که داره به نوعی در واقع استرس خودش و اون وسواس خودش رو کاهش میده. هنر درمانی هست که خیلی رو میارن به هنر برای اینکه اون استرس های خودشون و مشکلات خودشون رو کاهش بدن. خانواده درمانی هست که بعضی مواقع مشکلات باید در چارچوب خانواده حل بشه و با درمان یک فرد مشکل حل نمیشه. و گروه درمانی که افرادی که در واقع با یک مشکل مشترک هستن جمع میشن و راجع به مشکلاتشون صحبت میکنن و دیدن این اویدنس هست و شواهدی هست که نقش بسیار مهمی در درمان روانشناختی اون بیماریشون خواهد داشت. در سالهای اخیر با تلفیق رویکردهای رفتار درمانی و شناخت درمانی، رویکرد رفتار درمانی شناختی یا CBT شکل گرفته و برای رفع مشکلات عاطفی مختلف از جمله مشکلاتی که بیماران مزمن تجربه میکنن در واقع کار میکنه و از این رویکرد برای تغییر رفتار بیماری، تغییر باورها و شناخت‌ها استفاده میشه. افکار خودکار منفی شناسایی میشه و با تکنیک‌های مختلف تغییر داده میشه و این از انواعی هستش که در بیماران مزمن به اثبات رسیده. درمان رفتار درمانی شناختی یا CBT در انواع بیماری مزمن، بیماری قلبی عروقی، سرطان، دیابت و چاقی در واقع نقش مهمی دارد.